درود به شنونده‌های گرامی، راغبان ادبیات. با توجه شما عزیزان، کتاب قهرمان تاجیکستان استاد صدرالدین عینی نمونه ادبیات تاجیک در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجانقول، گفتار 53. علامه عینی با رساله و مقالات زیادش در خصوص زندگی و ایجادیات شخصیت‌های علم و معرفت و سیاست و دولتداری مردم را با گذشته پرافتخار و فرزندان نیکنام ملت آشنا ساخت. آنها را با تاریخ عبرت‌آموز و پرافتخار خود پیوست. مردم با نگاه زیرکانه و خردمندانه عینی از برار و ناکامی‌های نیاگان در نبرد زندگی آگاه شدند. امام علی رحمان. گفتارها در وصف علامه صدرالدین عینی. زنده بود خلق تاجیک فردوسی، رودکی، ناصر خسرو، کمال خوجندی و صدرالدین عینی بر این پیشقدمان ادبیات را به کمال رسانیده است. غفور غلام. این کتاب монография дар бораи бедил пеш аз ҳама дар бораи ҳаёт ва эҷодиёти бедил нақл менамояд ва асари барҷастаи илмӣ ба ҳисоб меравад. аз як тараф аз ҳуҷҷатҳои гуногуни таърихӣ навишта шуда бошад, аз тарафи дигар дар асоси нигоштаҳои худи шоир қаламдод гардидааст. устод садриддин айнӣ бо нигоштаҳои худ ба ҳар як асари бедил баҳои ҳақиқатнигорона додааст. Бертелс. شمس الدین مخدوم شاهین بخارایی، وفات 1311. از یک بیاضی دست نویس. در این اشعار نیز هدف تیرهای آبداری تیز امیر عبدالاحد است. امیر عبدالاحد هر ظلم و جفایی که در حق شاهین کرد همه به لباس مهربانی و تربیت بود. در این اشعار این نقطه ها را به خوبی تصویر کرده. بعضی اشخاص جاه و دنیا پرست هستند که به امید منفعت دنیاوی به پادشاهان نزدیک می شوند. شاهین صاحبان این فکر را در نظر گرفته می گوید که قرب این پادشاه نوش بی نوش، مهنتی بی راحت و نکبتی بی نعمت است. به عبارت کوتاه این دامی بیدانه است. اگر در دام افتادی سری خود را به جای دانه خواهید دید. خلاصه مردم جاه و دنیا پرست را هم از نزدیکی عبدالاحد می ترساند و این شکایت های خود را فقط برای عبرت آیندگان می نویسد. در واقع سرگذشت شاهین به بسیار کسانی خلف او عبرت شد، چنانچه حیرت تا روز وفات خود را از امیر شناسی حفظ کرد. فقیر را نیز امیر به دام رکاب خود کشیدنی شد. قاضی بدرالدین
و پسری او برهان الدین در میانه بودند. اجبار کردند، خود را به دیوانگی زدند. عاقبت از غیر ملازمتی رکاب گاهی به فرستادن غزلی و قصیده صلح افتاد و به همین قدر خلاص شدند. نمونه از بدایع الصنایع در ذیل مقدمه نوشته. رباعی. این نسخه که از شایبه نقص بریست، معجون مرکب زیتاجی و دریست. هر کس که از آن بخورد چون شارب خمر، بنمود نخست خنده وانگاه گریست. در اصل کتاب نوشته از کلاوه عجوز بر چهره عروس طره آراستن محض خیال است ناممکن، و از کنجاره جواز به گوسفند آخوری دنبه پیراستن صرف محال است من ضامن. نفسی سخت گاو را دمی عیسوی پنداشتن از خریست، و آتشکاوی نانوا را عصای کریم انگاشتن غایتی بیخبریست. خرس کوه را با خطیب مسجد کلان مقایسه خطاست، و بوزینه دشت را با رودزن مجلس بزرگان مناسبت ناروا. هرچند سری خر را در تشت زر گیرند، اما درازی گوش او گواه حال است، و هر قدر خون مظلوم را به شراب عنبی یکی شمارند، اما ریختن آن وبال. شلغم پخته با نقره خام همرنگ است، تفاوت تو می‌دانی. آبگینه به الماس هم سنگ است اگر میتوان. نافی عجوزه را توش بیره گمان نتوان کرد، گیرم که توان کرد نتوان خورد. سری کل چون کاسه چینی شفاف است، ناخونی باید زد تا از آن خون بینی و از این مو. چشم یتیم را با چشمه چاه قوی علاقه است، کاوشی باید داد تا از آن نم گیری و از این جو. پنبه په نیست و قلتبان فقیه، چی سود که نادان عقل ندارد و دانا یارای نقل.
مقصد اصلی از تالیف بدایع الصنایع چنانچه در بالا اشاره رفت تنقید، اعتراض و شکایت است. اما مؤلف در این باره اسلوب عجیبی را پیش گرفته است که پی بردن خواننده در اول نظر به مقصد اصلی خیلی دشوار است، بلکه به مطالعه تعبیرات عادی و فقره‌های خنده آور به خنده می آید. بعد از محاکمه و تأمل به مقصد اصلی پی می برد. مقصد از این اسلوب چنانچه خود مؤلف در مقدمه صریح کرده است، خواننده را در اولی وهله به تلقین شکایت‌های حزن‌آور در اندوه نانداختن و بعد از انشراح خاطر و فرح روح مدعای اصلی را که خیلی گریه آور است القا کردن است. دیگر آنکه در دوره‌ای که شاهین زندگانی کرده است این گونه شکایت‌های سخت را به صورت کتاب صراحتاً نوشتن ممکن نبود. کدام صاحب قلمی که به امثال اینها جسارت نماید پیش از به سر آمدن اثر سر خود را برباد می‌داد. قلم سحرکار شاهین به ایجاد این اسلوب عجیبه از آن تهلوکه ایمن مانده، درد دل خود را باید و شاید خالی کرده است. و یک جای دیگری این رساله نوشته: اگر از برف مثلا بینای مناره آسان است، پس مناره چرا مخصوصی مسجد کلان؟ بینید که با این فقره کوتاه عادی ارکان حکومت و اعیان مملکت را چگونه سخت زده است. و این فقره گفتن می خواهد که یکی را امیر، دیگری را وزیر و سومی را قاضی گفته لقب‌های عالی دادن از قبیل از برف مناره ساختن است. و این صفت و فضیلت که ایشان دارند و خود را شایسته این القاب و مناصب می پندارند ناحق است و هر کدام عامه ناس نیز حق دارند که طالب از این قبیل منصبها و لقبها شوند، زیرا این منصبداران از عامه ناس تفاوت و برتری ندارند. ادریس مخدوم راجی بخارایی در تاریخ فوت شاهین این قطعه را انشاد کرده. از تذکیره محترم. سپهر کمالات شاهین که بود، زباب خرد مصرعی انتخاب، خیالات رنگین او هر که دید بگفت این هذا لشیء عجاب. ترجمهش به تحقیق همین خیالات چیز بسیار عجیب است. خیالات رنگین او هر که دید بگفت این هذا لشیء عجاب. و هر لفظش مضامین بیکر، چو زیبا عروس به زیر نقاب، زدار الفنا رخش هستی بیراند، سوی روضه خلد با صد شتاب. و تاریخ سالی وفاتش نمود، خرد
خسروی ملک دانش خطاب. 1311. حاجی عظیم شرعی بخارایی، وفات 1313 هجری، از تذکیره صدر ضیا. بهار مژده می دهد به کام میگسارها، که بشکنید این زمان به جامها خمارها. دهید ننگ و نامها، ستید خوش مدامها. کشید از آن به جامها، ز دست گل عذارها. ستید مخفف از ستانیدن است. دهید ننگ و نامها، ستید خوش مدامها. کشید از آن به جامها، ز دست گل عذارها. روید سوی باغها، به خود برید ایاغها. خورید می چناغها، بروی سبززارها. کشید جام زعفری، کنید رخ مزعفری. چو کیمیای جعفری، ز سر برد خمارها. چو صوفیانی بی صفا، مخواه دلق باریا. به حلقه مغان درآ، گذار گیر و دارها. غزل دیگر. وقتی آن آمد که نیسان گوهر افشانی کند. قطره عمانی نماید، ابر طوفانی کند. چشمه ها آید ز کوه و لاله ها آید ز دشت. خارها ترعنگبینی، حلبه ریحانی کند. حلبه با ضم به حرف سوم بای موحده تخمی است زرد رنگ، که تره آن را میخورند. قیاس اللغات. چشمه ها آید ز کوه و لاله ها آید ز دشت. خارها ترعنگبینی، حلبه ریحانی کند. نیشکر سر برکشد چون سبزه بر روی زمین. طوطی شکر شکن فکری سخندانی کند. چهره گل از نقاب غنچه افروزد صبا. عندلیب اندر گلستان ساز خوشخوانی کند. سروی بستان دلربا گردد، صنوبر تازه رو. فاخته چون قمری نالان، خوش الحانی کند. ارغوان اندر چمن با سرخ روی ها رسد. در گلستان ها شقایق عیش نعمانی کند. نعمان نامی پادشاه است از عرب که برای بهرامی گور قصر خبرنق را بنا کنانده بود.
لاله نعمانی و شقایق نعمانی نیز به او منسوب است. به این مناسبت تعبیر عیش نعمانی را ایجاد کرده است. ارغوان اندر چمن با سرخ روی ها رسد، در گلستان ها شقایق عیش نعمانی کند. یاسمین و سوسن و سنبل به صحرا هر طرف، تن بشوید لب گشاید زلف جنبانی کند. بگذرد باد صبا وقتی سحر سوی چمن، بردمد سوری بنفشه کاکل افشانی کند. زعفران از خوشدلی خندان شود در مرغزار، همچو چشم یار نرگس قصد فتانی کند. در اوایل حال حاجی عظیم سامی تخلص می کرد، چون میرزا عظیم بوستانی که در اول تخلص همت داشت، قصدن یا که ندانسته سامی را به خود تخلص قرار داد، حاجی عظیم شرعی را گرفت. بنابراین قصیده دومی در بعضی نسخه ها به تخلص سامی قید یافته است. نمونه از تذکرة الفضلای شرعی در ذکر احمد مخدوم دانش می نویسد: ملا میر احمد مخدوم اوراق مهندس دانش، خطاط بخارایی، فهرست مجموعه کمالات بینش، نقطه انتخاب فضل و دانش، دیباچه صحیفه فنون حکم، عنوان جریده علم بالقلم، نکته پرداز معنی تراز، ادا فهم خوش محاوره، خورددان نیکو، محاضره از فضلای بی‌نظیر روزگار و نادره ادوار، در جمیع فنون ادبیه ممتاز و به تمام صناعت قلمیه بی انباز است. با عذوبت بیان و حلاوت تقریرش گوی سبقت از میدان متقدمین و متأخرین ربوده، با لطافت تصویر و حسن تحریر رقم نسخ بر صفحه بهزاد و خطی میریمات کشیده. در این دیار در قرون حالیه چون او صاحب کمال به عالم اجساد قدم ننهاده، مادری دهر چون او فرزندی کامل نزاده، در هندسه اقلیدوسی زمان است او، در هیئت چغمینی دوران، در نشر محاضرات و صافی ثانی و در نظم قصاید کمال اصفهانی است. درباره احوال خصوصیه احمد مخدوم می نگارد: رغبت به مراتب مناسب و فراهم آوری زخارف و امتعه کاسیده دنیوی
و علاقه تزیین ادبات زندگانی ندارد. وضع قلندرانه دارد و مجردانه عمر عزیز را می‌گذراند. حاجی عظیم شرعی به نیت تحصیل علم به هندوستان سفر کرده، در آخر عمر باز در بخارا آمده، در اینجا وفات یافته است. علم تاریخ، لغت و تراجم احوال را خوب می‌دانسته است. ترجمه حالنگاران معاصر روایت می‌کنند که حاجی عظیم موضوعات علوم مشهوره، ترجمه احوال مؤلفان کتب معلومه را مع تألیف و سبب تصنیف از بر می‌داند.